سلام مخاطبان عزیز، در این فیلم مبحث انتقال گرما رو خواهیم دید و تمرکز اصلیمون روی انتقال از طریق رسانش خواهد بود. گرما به سه طریق رسانایی، همرفت و تابش انتقال پیدا میکنه. وقتی که دو جسم که با هم اختلاف دمایی دارن، یعنی یکی دماش بیشتر از دیگریه، در تماس با هم قرار می گیرند، جسمی که دمای بالاتری داره گرما رو انتقال میده به جسمی که دمایی کمتری داره، یعنی گرما شارش پیدا میکنه. حالا هر چقدر این شارش بیشتر باشه میگیم رسانایی بیشتری داره. رسانایی حتما باید دو جسم در تماس با یکدیگر باشن تا ارتعاش های بیشتر جسم داغ‌تر منتقل بشه به مولکول های جسمی که دماش پایین تره. اگر ما در تابستون دستمون رو به یه ماشین بزنیم چون بدنه فلزی داره، سری دستمون رو پس میزنیم چون داغیش رو حس میکنیم. دو تا نکته: اجسامی که رسانایی گرمای بالایی دارن رسانایی الکتریکی بالایی هم عمدتاً دارن، چون عمده انتقال گرما در فلزات به وسیله الکترون های آزاده. درست ارتعاش ها هم تأثیر داره، اما الکترون های آزاد نقش مهمی در انتقال گرما دارن. همین الکترون های آزاد در انتقال جریان الکتریسیته هم دخالت دارن. دومین نکته: اگر جسمی میتونه گرما رو منتقل کنه، میتونه گرما رو هم بگیره. به این معنی وقتی که ما یه فلزی که داخل یخچال قرار دادیم لمس میکنیم، سریع سرماش رو حس میکنیم، چون گرما از دست ما به سرعت انتقال پیدا میکنه به فلز. فلز رسانایی گرمایی بالایی داره، یعنی این که گرما رو از خودش عبور میده، هم میتونه بگیره هم میتونه بیرون بده، هم میتونه داخل خودش گرما رو بگیره هم میتونه گرما رو از خودش به جسم دیگه انتقال بده. اون چه که در تصویر داره میبینیم یه قطیه که داغه، گرما رو به سرعت به دست ما انتقال میده. ما در سمت راست یک لیوان کاغذی هست، میبینیم که اون فلش انتقال گرما کوچکتره، چون رسانایی گرمایی کاغذ کمتر از فلزه. سه قاشق با جنس‌های فلزی، پلاستیکی و چوبی رو داخل یه لیوان قرار میدیم. داخل این لیوان آب داغ می‌ریزیم. بنابراین این سه جسم در تماس با آب داغ هستن. در این قاشق‌ها رو یه ذره پارافین، وازلین قرار میدیم. می‌خوایم ببینیم رسانایی کدوم بیشتره. هر کدوم زودتر پارافینی که سرش قرار دادیم سرازیر بشه، یعنی این که گرما از ته اون قاشق سریعتر انتقال پیدا کرده به نوک قاشق. برای اینکه آزمایشمون جنبه ظاهری دقیق تری داشته باشه، یک شی پلاستیکی سبکی هم روی این وازلینا قرار میدیم. هر کدوم از این شیها زودتر بیفته، یعنی اینکه رسانایی اون قاشق بیشتره. معلومه که برای قاشق فلزی زودتره، اون رساناییش بیشتره. قاشق هم مشابه هم هستن، فقط جنساشون با هم فرق میکنه. این آزمایش نشون میده که رسانایی به جنس بستگی داره. در ادامه خواهیم دید که به فاکتورهای دیگه‌ای هم بستگی داره، از جمله
طول رسانا، ضخامت رسانا، سطحی که در تماس قرار داره. اما برای این آزمایش جنس نشون داده میشه که مهمه. اما در خود فلزات هم رسانایی متفاوته. اگر ما میله های از جنس متفاوت رو گرما بدیم، خواهیم دید که رسانایی اونها در این آزمایش نشون داده میشه متفاوته. آلومینیوم رسانای بسیار خوبیه و بعدش فلز برنج که آلیاژی از روی و مس، آهن، نیکل و بعد مس. البته مس خیلی رسانای خوبیه، اما بعد از اینها و قبل از فولاد. مس نسبت به آهن رسانای خیلی بهتریه. اما همه جا رسانایی مطلوب ما نیست. اگر ما دیوارهای خونمون رسانای خوبی باشه، به راحتی انرژی گرمایی رو در زمستون انتقال میده به بیرون و انرژی گرمایی رو در تابستون از بیرون به داخل انتقال میده. برای همین بین دیوار داخلی و خارجی از پلیمر و عایق‌ها استفاده می‌کنیم. این کار باعث میشه رسانه‌ای کمتری داشته باشیم. یعنی تلف شدن انرژی از طریق رسانه‌ای بسیار کاهش پیدا می‌کنه. از دیگر راه‌های انتقال گرما همرفتی یا همرفته. در این روش خود ماده انتقال پیدا میکنه. در اثر تغییر چگالی هوای گرم بالا میره، جاش و هوای سرد میگیره. آبی هم که داخل کتری یا قابلمه داغ میشه، اون قسمتی که بالا هست که در تماس با شعله نیست، اما جابجا شدن آب سرد از بالا به پایین و رفتن آب گرم از پایین به بالا به دلیل اینکه چگالیش کاهش پیدا کرده، جریان همرفته، این باعث میشه که آب داخل قابلمه گرم بشه. سبزی که داره سرخ میکنیم، این دیگه جابجایی کردنش با خودمون، این رسانایی. اما در این تصویر در روز خورشید هم داره به آب دریا میتابه، هم به خاک و سنگ ساحل. اما چون سنگ رسانایی بسیار بیشتری نسبت به آب داره، گرما رو منتقل میکنه به هوای بالای خودش، این هوا سبک میشه، چگالیش کاهش پیدا میکنه، میره بالا، جاشو هوای سردی که از سمت دریا وزیدن میگیره پر میکنه. بر همین ببینیم در تصویر بالا اون جریان هوا سبب میشه بادبادک به سمت چپ بره، به سمت ساحل. اما در شب قرار گرما از دست بده، چون دیگه خورشید دیگه نیست. از اونجایی که ساحل سریع‌تر گرماشو از دست میده، آب هنوز گرمه. بنابراین هوایی که بالای آب هست گرمه، میره بالا، جاشو هوای سرد ساحلی میگیره. بنابراین بادبادک به سمت دریا جهتش تغییر کرده نسبت به تصویر بالا که جریان هوا از دریا به ساحل بود. این آزمایش هم آزمایش جالبیه. ما اگر یک لوله آزمایشگاهی رو در نظر بگیریم، تهش یک قطعه کوچیکی از یخ قرار بدیم، بعد یه توری هم بالای این قطعه یخ قرار بدیم که یخ بالا نیاد. میدونیم که یخ چگالیش نسبت به آب کمتره. برای اینکه بالا نیاد یه توری قرار میدیم. بعد شروع میکنیم به گرما دادن بالاترین نقطه آب. آب اونجا شروع میکنه به گرم شدن. میدونیم رسانایی گرمایی آب کمه. بنابراین
از طریق رسانایی وقتی بالای آب گرم شده به ته لوله آزمایشگاهی انتقال پیدا نمیکنه، به اون صورت که شروع کنه یخ سریع آب شدن. جریان همرفتی آیا ایجاد میشه یا نه؟ اگر پایین لوله رو گرما میدادیم و یخ بالا بود، بله، اما الان آبی که گرم شده بالا هست، چگالیش کاهش پیدا کرده، اما بخار میشه و خارج از لوله میره. مدتی طولانی این وضعیت ادامه پیدا میکنه، بالای آب داره تبخیر میشه، جوش اومده، نقطه جوش آب 100 درجه است، یعنی اون بالا 100 درجه است، به فاصله کمی ما یخ 0 درجه رو اون پایین داریم. و این آزمایش جریان همرفتی در آب رو چطور نشون بدیم؟ کافیه یک ظرف آب رو در نظر بگیریم که روی شعله قرار داره، ته ظرف چند تا قطعه جامدی که حل شونده هستن و رنگی هستن قرار میدیم. در اثر گرما این ذرات رنگی میبینیم حرکت میکنن، وزنشون هم زیاد نیست، میرن به سمت بالا و شروع میکنه این پخش شدن. از روش های دیگه ای انتقال گرما تابشه. وقتی که ما کنار شومینه نشستیم دستمون رو میگیریم، دستمون گرم میشه، این امواج الکترومغناطیس انتقال به طریق تابشه، نیاز به ماده نداره، به سرعت هم اتفاق میفته. یا وقتی که ما غذا رو سر گاز میذاریم گرم میکنیم، باز هم تابشه که ظرف رو گرم میکنه. از طریق رسانایی ظرف گرما رو به اون چیزی که داخل خودش هست منتقل میکنه، اما خود ظرف به طریق تابش گرم میشه. بعد از طریق همرفتی اگر مایع باشه، اگر جامد باشه، به طریق رسانایی اون جسم یا مایع یا ماده‌ای که داخل ظرف هست شروع میکنه به گرم شدن. نکته ای که در مورد تابش وجود داره اینه، اجسام صیقلی و روشن تابش گرمای خوبی ندارن، اما بازتابش گرمای خوبی دارن. یعنی چی؟ ما در تابستون لباس سفید می پوشیم، آتش نشانا لباس براق به تن می کنن. دلیلش اینه، گرما رو بازتاب بیشتری می دن رنگ های روشن و اجسام صیقلی و براق. برعکس اجسام تیره و ناصاف، خشن، زبر گرما رو بیشتر جذب میکنن، بازتاب کمتری دارن اما تابش گرمایی بالاتری دارن. برای همین هم هست همه بخاریا تیرن، مگر اینکه خیلی طرف سفارشی عمل کرده باشه. همه یخچالا رنگشون روشنه و سفیدن. ساختمون ها در کشورهایی که عمدتاً گرم سیری هستن رنگ روشنی دارن، برای اینکه گرم هستن دیگه گرمتر نمیخوان بشن. بین روش های انتقال گرما ما در مورد رسانایی تمرکز میکنیم. پس روش های انتقال گرما رو گفتیم سه روشه، یک رسانش یا رسانایی. رسانش اون طریق انتقال گرماست، رسانایی ویژگی مواد. دومین طریق برای انتقال گرما رو گفتیم همرفت یا جریان همرفتی در مایعات، در گازها وجود داره، چون باید ماده جابجا بشه. و سومی تابشه، نیاز به ماده نداره، امواج الکترومغناطیس. گفتیم رسانش در تماس با جسم، وقتی ما یه جسم فلزی، چون رسانه خوبی داره میخواییم مثال بزنیم، یه جسم فلزی روی شعله قرار میدیم، در اثر تابش این جسم فلزی گرم میشه، در اثر رسانایی از سر روی شعلهش به سری که
روی شعله نیز منتقل میشه. همه اجسام گرما از خودشون ساطع میکنن. همه اجسام رسانایی دارن، اما خب بعضی رسانایی بالاتری دارن، بعضی تابش گرمایی بالاتری دارن بسته به جنسشون. یه کاغذم از خودش گرما ساطع میکنه، تابش میده. حالا ما حس نمیکنیم، دلیل نیست که این گرما رو بیرون نمیده. و گفتیم در همرفتی وقتی که یه قسمتی از شاره، اون چیزی که جریان پیدا میکنه، سیال میشه، گرم میشه، که مایعات و گازها هستن، چگالیشون تغییر میکنه، جاشو میده به قسمت دیگه‌ای که چگالی بیشتری داره و به همین طریق کل اون شاره گرم میشه. اما برای اینکه در مورد رسانایی دقیق وارد بشیم، نیاز آهنگ رسانش رو تعریف کنیم. یادتونه در مورد اثر برنولی وقتی خواستیم آهنگ جریان شاره رو تعریف کنیم، گفتیم حجم تقسیم بر مدت زمان. اینجا هم میتونیم گرما رو یه شاره ای در نظر بگیریم که تقسیم بر مدت زمان که بشه، آهنگ رسانش تعریف میشه. با اچ نمایشش میدن، مقدار گرمایی که از یه مقطع عبور میکنه تقسیم بر مدت زمانی که عبور کرده. مقدار گرمایی که از یک مقطع در واحد زمان، وقتی ما یک کمیت رو تقسیم بر کمیت دیگه میکنیم، نرخ به دست میاد. مثلا 3 کیلو سیب زمینی شده 4500 تومان. 4500 رو تقسیم بر 3 کنیم میشه 1500 تومان 1 کیلو. اینی که مخرج هستش 3، اما عددی که به دست میاد به ازای 1 کیلوگرم به دست میاد. کیو تقسیم بر تی، مقدار گرمایی که در واحد زمان، واحد زمان هم ثانیه است. گفتیم گرما رو یه شاره در نظر میگیریم که از جسمی که دماش بالاتره به جسمی که دماش پایینتره داره جریان پیدا میکنه. سوال مهم، جریان پیدا میکنه یعنی چی؟ یعنی همون ابتدا مثلا ما یه میله رو سری وصل میکنیم به یه جسم گرم، بعد یه طرفش هم جسم سرد، بعد جریان گرما؟ خب بعد از مدتی اگر گرما انتقال پیدا کنه همدما نمیشن. ببینید این شکل به ما اینو داره میگه، یک منبع گرمایی بی نهایت یعنی خیلی بزرگ در سمت چپ داریم، یک منبع سرد در سمت راست داریم، وسط یک فلز، یک نافلز، هرچی، یک میله. جریان گرمایی از جسم داغتر با دمای بالاتر در سمت چپ به جسم با دمای پایین در سمت راست منتقل میشه. اینا قرار نیست هم دما بشن. این کوره داغ در سمت چپ و این یخچال سرد در سمت راست مادام هستند. ما میخواییم بگیم این جریان گرمایی وضعیتش به چه صورته. آیا ما دستمون رو روی هر قسمتی از این فلز قرار بدیم که این وسط قرار داره یه دما داره؟ نه، هر چقدر نزدیکتر به جسم سردتر باشه دماش کمتره، هر چقدر نزدیکتر به جسم داغتر در سمت چپ باشه دماش بیشتره. اگر 100 درجه کورمون باشه و یخچالمون در سمت راست 0 درجه باشه، اون وسط درسته 50 درجه خواهد بود. ممکنه سوال کنید اگر وسط نخواهیم باشه
مثلا دستمون رو می‌خوایم بذاریم یک سوم نزدیک کوره مذاب در سمت چپ، اختلاف دمای دو قسمت چقدر گفتیم؟ یکی 100 درجه، یکی 0. بنابراین یک سوم فاصله گرفته از این اختلاف دما. یک سوم ضرب در 100 میکنیم، منهای 100 میکنیم. حالا اگر نزدیک بود به یک سوم جسم سرد، بنابراین 2/3 اختلاف داره با 100 درجه جسم داغ، 66 درجه. یعنی 1/3 که نزدیک به جسم سرده میشه 33 درجه، 1/3 که نزدیک به جسم داغ 66 درجه. تناسب هر چقدر دورتر میشه از جسم داغ، دماش کاهش پیدا میکنه. اما مسائلی که وجود داره، یک جسم بین دمای بالا و دمای پایین نیست. چند تا جسم میتونه باشه؟ که عمدتاً در مسائل سطح کتاب دو تا جسم هست. اما نکته مهم این مسئله اینه، اصلا مهم نیست اون وسط چه جسمی باشه، چه جنسی داشته باشه. دما اون وسط 50 درجه است. ما در حالت ابتدا و چند لحظه بعد که در نظر نمیگیریم، میگیم به تعادل رسیده، آهنگ شارش گرما ثابته. وقتی آهنگ شارش گرما ثابته، اون طرف 100 درجه، این طرف 0 درجه، وسط میشه 50 درجه. اما چیزی که برای ما اهمیت داره اینه، هر چقدر رسانندگی اون جسمی که اون وسط قرار داره بیشتر باشه، مقدار گرما که عبور میده بیشتره. پس آهنگ رسانش Q تقسیم بر T که برابر هست با K ثابت رسانندگی انرژی گرمایی که با K نمایش میدن. ضرب در A سطحی که دو جسم در تماسن، دلتا T اختلاف دمایی، L ضخامت. L که میگیم ضخامت، همون طول اون میله است. A اون سطح مقطع فرضی. دلتا T اختلاف دمای بین این دو قسمتی که قرار گرما انتقال پیدا کنه. K هم که بستگی داره به جنس. هر ماده‌ای یک رسانندگی خاصی داره. پس کا رسانندگی همون ثابت رسانایی یا هدایت گرمایی. اگر در مورد رسانندگی از ما سوال کردم، فقط جنس مهمه. اما اگر در مورد آهنگ شارش گرما سوال کردن، کا ضرب در آ ضرب در دلتا تی تقسیم بر ال. بنابراین رسانندگی یک ویژگی ماده است، نه حتی جسم. یه جدولی هست رسانندگی مواد مختلف رو نوشتن. آلومینیوم بالای، طلا بالای، نافلزات رسانندگی پایینی دارن، هوا رسانندگی پایینی داره. کیو مقدار گرمای شارش شده بر حسب ژوله، سطح مقطع بر حسب متر مربع، تی مدت زمان شارش گرما بر حسب ثانیه است، ال طول جسم بر حسب متر، دلتا تی اختلاف دمایی. یادتون هست در مورد کیو مساوی ام سی دلتا تی گفتیم وقتی اختلاف دما باشه فرقی نمیکنه بر حسب کلوین، بر حسب سانتیگراد. اینجا هم همونه. اگر ما این واحدا رو داشته باشیم، آیا نمیتونیم واحد ثابت رسانایی گرمایی یعنی کارو پیدا کنیم؟ چرا؟ کارو یه طرف نگه میداریم،
ال میره در کیو ضرب میشه، آ دلتا تی هم میاد در تی ضرب میشه. پس ما میخواییم الان واحد رسانندگی رو پیدا کنیم. کار رو نگه میداریم در سمت راست، ال میاد در کیو ضرب میشه، تقسیم میشه بر تی آ دلتا تی. تو همه فرموله فیزیک ما میتونیم واحد ثابت ها رو به همین طریق پیدا کنیم. واحد کیو جوله، واحد ال متره، واحد تی ثانیه است، واحد آ متر مربع، واحد دلتا تتا اختلاف دما. اختلاف دما خودش واحدش سانتیگراده یا کلوین. متر با متر مربع ساده بشه، متر در مخرج میمونه جول بر ثانیه، متر درجه سانتیگراد. میدونیم جول بر ثانیه میشه وات، مقدار کار تقسیم بر زمان توی فصل کار و انرژی گفتیم وات، جول بر ثانیه وات، متر در کلوین، بنابراین میشه وات بر متر در کلوین. اینا معادل همان، چه بگیم جول بر ثانیه متر کلوین یا بگیم وات بر متر کلوین یا بگیم جول بر ثانیه متر درجه سانتیگراد. اختلاف دمای دیگه، اختلاف دما چه بر حسب کلوین باشه چه بر حسب سانتیگراد فرقی نمی کنه. دما بر حسب کلوین و سانتیگراد فرق میکنه، اما اختلاف دما اگر هر دوتا بر حسب کلوین باشه هر دوتا بر حسب سانتیگراد باشه اختلافشون فرقی میکنه. وقتی بر حسب کلوینه 273 به هر دوتا اضافه میشه، وقتی از هم کم میشه 273 و حذف میشه، بنابراین اختلاف همون اختلاف دمایی که در حالتی که سانتیگراد بنویسیم وجود داره. تمامی این مسائلی که حل خواهیم کرد سوالات کنکور، بنابراین سطحشون بالا حساب میشه. در یک روز زمستان دمای بیرون خانه منفی 5 درجه سلسیوس و دمای داخل خانه 20 درجه سلسیوس است. اگر دمای داخل خانه را افزایش داده و در 25 درجه سلسیوس ثابت نگه داریم، آهنگ اتلاف انرژی از طریق رسانه چند برابر می شود؟ ممکنه بگید اتلاف انرژی اصلا جزء مباحثمون نبود. هر چقدر گرما از داخل خونه به بیرون انتقال پیدا کنه اتلافه. وقتی میگه آهنگ اتلاف انرژی، ما اینجوری میتونیم تعبیر کنیم آهنگ شارش انرژی گرمایی از داخل منزل به بیرون همون آهنگ اتلاف انرژیه. آهنگ شارش انرژی گرمایی هم گفتیم رسانش، آهنگ رسانشه. از هر چقدر از طریق رسانش انتقال پیدا میکنه همون آهنگ رسانش مطرحه. کیو تقسیم بر تی، کیو تقسیم بر تی هم بستگی داره به کا. در حالت اول که دمای داخل خونه 20 درجه است با حالتی که دمای داخل خونه 25 درجه میشه، آیا دیوارمون جنسش فرق کرده؟ نه، بنابراین کا ثابته، یعنی تو حالت اول و دوم یکیه. دیوارمون هم نه سطحش فرق کرده نه ضخامتش، بنابراین هم آ ثابته هم ال. تنها چیزی که فرق کرده اختلاف دمایی داخل و خارجه. میگید مهمه مگه در میزان اتلاف انرژی؟ بله، هر چقدر داخل خونه گرمتر باشه دمای بیرون ثابت اصلا باشه تغییری هم نکنه، بیشتر گرما به بیرون انتقال پیدا میکنه. گرما از جایی که گرمتر هست به جایی که سردتر هست انتقال پیدا میکنه. این که در هر دو حالت چه 20 درجه باشه چه 25 درجه وجود داره، اما میزان شارش گرما وقتی که این اختلاف دمایی بیشتر باشه بیشتر اتفاق میفته. پس در حالت اول کیو تقسیم بر تی آهنگ رسانش، کا آ
دلتا تی دمای بالاتر منهای دمای پایین تر همیشه تو این فرمول میشه 20، منهای منهای 5 میشه 25. الان نوشتم سی، اصلاح خواهم کرد. پس در حالت اول که دمای داخل خونه 20 درجه است، بیرون خونه منفی 5 درجه است، میشه 25 کا ضرب در آ تقسیم بر ال، این آهنگ رسانش. اما در حالت دوم دمای داخل خونه رو 25 درجه میکنیم، درجه بخاری رو بردیم بالا. ببینیم آهنگ رسانش که همون اتلاف انرژی، که همون انتقال گرما از داخل به بیرون، چه تغییری میکنه. شد سی کا ضرب در آ تقسیم بر ال. از ما پرسیده چند برابر میشه. همیشه برای اینکه ببینیم یه چیزی تغییر چند برابر حالت اوله، باید حالت دوم رو تقسیم کنیم بر حالت اول. سی ضرب در کا ضرب در آ تقسیم بر ال تقسیم بر 25 ضرب در کا ضرب در آ تقسیم بر ال. چرا من به این صورت نوشتم؟ درسته، به صورت دور در دور، نزدیک در نزدیک اگر بنویسیم کا آ ال با کا آ ال مخرج ساده میشه، سی 25 میشه، که اگر به 5 ساده کنیم میشه 6 5، که اگر به صورت اعشاری بنویسیم میشه 1.2 برابر. اما اگر بگه میزان افزایش چند درصده، میگیم 20%. 1.2 برابر یعنی 20% افزایش. شاموزان فنی حرفه کاردانش خیلی تو کتاب ریاضی دهمشون در مورد درصد تاکید شده بود. مسئله بعدی گفته اختلاف دمایی بین اتاق و هوای بیرون 20 درجه سلسیوس است. از پنجره این اتاق در هر دقیقه چند کیلوجول گرما از شیشه‌ای به ابعاد 1.5 در 1.5 متر و ضخامت 5 میلیمتر از طریق رسانش منتقل می شود. این همون اتلاف انرژی هستش که تو مسئله اول دیدیم، ولی اینجا دیگه مستقیم اومده گفته چقدر از طریق رسانش منتقل میشه. میدونیم مقدار انرژی گرمایی که از طریق رسانش منتقل میشه بستگی داره زمانش، برای همین گفته در هر دقیقه چقدر. اختلاف دمایی بین اتاق و هوای بیرون داده 20 درجه، آرو داده یعنی مساحتی که بین دو دما هست، یعنی دمای بالاتر در داخل و دمای پایین‌تر در بیرون اتاق. البته اینجا نگفته دمای داخل اتاق بیشتر از دمای بیرون اتاقه، میتونه برعکسش باشه، هیچ فرقی نمی‌کنه. یعنی اگر دمای داخل پایین‌تر باشه دمای بیرون اتاق بالاتر باشه، باز ما انتقال انرژی رو داریم، اما دیگه اسمش اتلاف انرژی نیست، چون انرژی گرمایی از بیرون به داخل اون وقت داره منتقل میشه. هیچ وقت نمیگیم سرما خارج شد، میگیم گرما وارد شد، گرما که منتقل میشه. نبودن گرما میشه سرما. این که ما میگیم وقتی که در اتاق باز میذاریم هوای سرد داخل میشه، تعبیر این هستش که گرما خارج میشه، چون گرما خارج میشه این همرفتی باعث میشه که هوای سرد وارد بشه. تو جایی که در رو باز نکردیم یه پنجره یه جداره هست، یعنی بین دو جداره هوا نیست. پنجرهای دو جداره بینشون هوای رسانش کم اتفاق میفته تو پنجرهای دو جداره. اما وقتی ما در رو باز نکردیم نمیگیم سرما داره از طریق شیشه منتقل میشه، میگیم گرما داره از طریق شیشه به بیرون منتقل میشه. و وقتی در تابستون هستیم میگیم گرما از طریق شیشه داره وارد خونه میشه. هوا چه تو تابستون چه تو زمستون اگر پنجره دو جداره باشه نقش عایقو داره، نمیذاره گرما منتقل بشه. اما برای حل این مسئله اول
مثل همه مسائل فیزیک یه شکلی رسم می‌کنیم تا کمک کنه به ما برای اینکه ایده پیدا کنیم برای حل مسئله. توی آزمون‌هایی که سوالات مختلف از مباحث مختلف هست، این رسم شکل به ما کمک می‌کنه تا تدایی بشه اون مفاهیمی که مربوط هست به همون مسئله و ما فرمول مربوطه رو و اون چه که باید درک کنیم رو بهتر به خاطر بیاریم. پس ما یه پنجره 1.5 متر در 1.5 متر داریم که ضخامتی داره. سوال: اگر ضخامت یه شیشه رو بیشتر کنیم در کاهش اتلاف انرژی تأثیر داره؟ بله، تون فرمول دیدید آهنگ رسانش گرمایی ال مخرج بود، یعنی هر چقدر ضخامت در اون سطحی که داریم بیشتر باشه آهنگ رسانش گرمایی کاهش پیدا میکنه. رسانندگی یعنی کا یکیه، چه شیشه 1 میلیمتر باشه، چه 5 میلیمتر باشه، چه 1 متر باشه، اما این آهنگ رسانش گرمایی که کاهش پیدا میکنه، رسانندگی یکیه. آ همون مساحتی هستش که داره بین این دو دما گرما از طریق اون انتقال پیدا میکنه، همون سطح مقطع فردی که در نظر گرفتیم توی نوشتن فرمول آهنگ رسانش گرمایی. کیو رو میخواییم به دست بیاریم، چون گفته در 1 دقیقه، به جای تی میذاریم 60، به جای کا 1 میذاریم، چون گفته 1 جول بر اس ام کلوین، ثانیه متر کلوین. 1.5 در 1.5 هم که مساحتش هست، اختلاف دمای بین داخل و بیرون هم 20 درجه، الم 5 میلیمتر، 5 ضرب در 10 به توان منفی 3. ساده میکنیم، 60 به 5 12، 5 به 5 1 مرتبه 10 به توان منفی 3 میاد صورت. 12 و ضرب در 20 کردم شد 240، به جای 1.5 هم گذاشتم 3/2، 240 در 3/2 ضرب در 3/2 در 10 به توان 3، 2 ضرب در 2 میشه 4، با 240 ساده بشه میشه 60 ضرب در 3 ضرب در 3 میشه 9 ضرب در 60، 540 ضرب در 10 به توان 3. گفته چند کیلو جول، بنابراین میشه 540 کیلو جول. مسئله بعد گفته یک انتهای میله آلومینیومی در دمای 200 درجه سانتیگراد و انتهای دیگر آن در دمای 0 درجه سلسیوس نگه داشته شده و دور میله عایق بندی شده. اگر طول میله برابر با 1 متر، این همون اله، و قطر مقطع 2 سانتی متر باشد، آهنگ رسانش گرما در میله چند وات است؟ پیرم گفته 3 بگیریم، ثابت رسانندگی هم داده برای آلومینیوم 240 جول بر ثانیه متر کلوین. حالا اگر میگفت دمای وسط میله چقدره، میگفتیم چند درجه است؟ 100 درجه. هر چقدر نزدیکتر به اون قسمتی که داخل 200 درجه است، یه ظرفی هست مثلا یه ماده مذاب 200 درجه ایه، یه طرف دیگه یه عالمه آب یخ هست، یعنی مخلوط آب و یخ، هر چقدر نزدیک به مخلوط آب و یخ میشه دماش کمتره و هر چقدر نزدیک اون قسمت 200 درجه سانتیگراد دماش بیشتره. سوال: اگر یه طرف 200 درجه است یه طرف 0 درجه است، چجوری پس گرما انتقال پیدا میکنه؟ گرما تو همین شرایط داره انتقال پیدا میکنه.
اگر طرفی که سرد هست مثلا یخ 0 درجه باشه حتما آب میشه، اگر آب 0 درجه باشه حتما گرم میشه. اما وقتی که دو منبع رو، یعنی منبعی که 200 درجه سانتیگراده و منبعی که 0 درجه سانتیگراده رو نامحدود در نظر میگیریم، در اون صورت میگیم دمای وسط 100 درجه است، انتها 0 درجه است. این گرما داره با این شرایط شارش پیدا میکنه. آهنگ رسانش گرمایی در میله چند وات است؟ یعنی کیو تقسیم بر تی. آهنگ رسانش گرما گفتیم واحدش جول بر ثانیه یا واته. باز شکلی رسم خواهیم کرد. یه طرف این میله آلومینیومی به یه محفظه یه کوره 200 درجه سانتیگرادی متصله، طرف دیگه به یه ظرفی که 0 درجه سانتیگراده. هر چقدر اختلاف دمایی بین این دو سر که الان 200 درجه است، مثلا اگر 100 درجه باشه، این آهنگ رسانش گرمایی چه تغییری میکنه؟ نصف میشه. اگر بشه 400 درجه دو برابر میشه. پس هر چقدر اختلاف دمایی تو فرموله کا دلتا تی تقسیم بر ال، وقتی که اختلاف دمایی دو برابر میشه، شارش گرما در همون مدت زمانی که تی هست دو برابر میشه. الان ال همون طول میله است. سطح مقطع چه جوری به دست میاد؟ قطر میله، میله سطح مقطعش دایره‌ای، قطر مقطع رو داده 2 سانتی متر، شعاع مقطع میشه 1 سانتی متر. بنابراین برای اینکه سطح مقطع رو به دست بیاریم، شعاع ضرب در شعاع ضرب در عدد پی. طول میله همون ضخامتی هستش که توی مسئله قبل برای شیشه در نظر گرفتیم، گفتیم 5 میلی‌متر. اینجا کل طول میله نقش الو بازی میکنه. ضخامت یعنی فاصله بین داغی و سردی. سطح یعنی همون مقطعی که داره گرما ازش عبور میکنه. دلتا تی هم که مشخصه، که هم که ثابت هدایت گرمایی یا ثابت رسانندگی. یا ضریب رسانندگی. پس یه میله ای داریم، یه طرفش در دمای 200 درجه سانتیگراد، یه طرف دیگرش 0 درجه سانتیگراد. گفته دور میله رو عایق کردیم، یعنی تبادل گرمایی نداره میله، همین دو سر داره این تبادل گرمایی رو در طول میله سبب میشه. یک متر طول میله است. اگر طرف دیگه در 0 درجه سانتیگراد نبود، کل میله یک متری 200 درجه سانتیگراد بود. اما وقتی طرف دیگه در 0 درجه سانتیگراد قرار داره، هیچ وقت دو سر که همدما نمیشن. فرض اینه که این قسمتی که 200 درجه از همیشه داره این دما رو تعمیم میکنه برای این سر، اون سری هم که 0 درجه سانتیگراده داره دمای 0 درجه سانتیگراد رو برای اون سر تعمیم میکنه. مساحت رو به دست میاریم. پی رو گفته 3 در نظر بگیریم، میشه 3 ضرب در، به جای اینکه 1 سانتی متر در SI 0.01 متر 10^-2 میشه. 3 ضرب در 10^-2 ضرب در 10^-2. کیو تقسیم بر تی آهنگ رسانش.
ما کیو تقسیم بر تی رو میخوایم به جای کا میذاریم 240 ضریب رسانندگی، به جای آ میذاریم 3 ضرب در 10 به توان منفی 4، دلتا تی هم هست 200. تو همین مسئله میتونه آهنگ رسانش رو داده باشه و مورد دیگه یا بخواد، یا بگه چقدر گرما در مدت 1 دقیقه انتقال پیدا میکنه. 60 باید ضرب در کا آ دلتا تی تقسیم بر ال کنیم کیو به دست بیاد. 144 ضرب در 10 به توان منفی 1 شد که میشه 14.4 وات. اما اگر دقت نکنیم کافیه فقط پی در نظر گرفته نشه، ما به جای اینکه سطح مقطع رو دایره در نظر بگیریم بگیم یه مربع که 1 سانتی متر در 1 سانتی متره. باز توی گزینه ها اون عددی که با در نظر گرفتن این بیدقتی به دست میاد وجود داره. یکی از نکاتی که در تستای کنکور خیلی روش مانور میدن همین دقت داشتن در رسیدن به جوابه. میبینید کافیه پی رو در نظر نگیریم، برای نویسیم 240 ضرب در آ به جای آ 1 سانتی متر ضرب در 1 سانتی متر، یعنی یه مربع در نظر بگیریم میشه 10 به توان منفی 4 ضرب در دلتا تی هم که 200. میبینیم میرسیم به 4.8. تو گزینه ها گزینه 4 نوشته 4.8، یعنی همه مفهوم مسئله رو متوجه شده اما پی رو در نظر نگرفتیم. خواستم این رو هم حل کنیم و ببینیم چقدر دقت کردن مهمه. یک سر میله آهنی به طول 30 سانتی متر در یک منبع گرما به دمای 150 درجه سانتیگراد و سر دیگران در مخلوط آب و یخ 0 درجه قرار دارد. در هر دقیقه 738 جور گرما در میله شارش می کند. قطر مقطع میله چند سانتی متر است؟ وقتی شما در زمستون وارد حموم میشید پاتون یخ میکنه، اما شما در نظر بگیرید دمایی که اون کاشی که زیر پاتون هست با دمای موکت یکیه، کاشی توی محیط دیگه، اما چون سطحش نسبت به اون کفش که زیرش هست این رسانندگی رو بسیار زیادتر نسبت به موکت داره، سریع گرما رو از پای شما انتقال میده به زیر خودش، بر همین احساس سرما میکنید. اینجا هم نگاه کنید یک میله آهنی که گفته در یک طرف 150 درجه سانتیگراد طرف دیگه 0 درجه، میگید پس چرا اون طرفی که 0 درجه هست داغ نیست؟ خب اون طرفی که 0 درجه هستش که منبع بی نهایت سردیه، داره این گرما شارش پیدا میکنه، اما اون طرف 0 درجه همچنان هست. شما وقتی پاتون احساس سرما میکنید نمیگید پس چرا این موزاییک یا کاشی گرم نشد، این گرما رو انتقال داد به اون طرف دیگش که زمین باشه، موکت و فرش انتقال نداده، بنابراین شما احساس سرما نمی کنید. در حقیقت اون سطحی که داره شارش پیدا میکنه گرما تو مثالی که گفتم برای داخل حمام رفتن اون کف پای شماست، اون منبع گرما هم بدن، اون منبع سرما هم زیر زمین، اون سطح کف پا میشه شارش. حالا هر چقدر بیشتر بمونیم، ما که منبع گرمای بی نهایت نداریم، شروع میکنیم به لرزیدن. اما تو این مثال که یه میله آهنی یه طرف 150 درجه سانتیگرادی یه طرف 0 درجه سانتیگراد، هر دوتا تا بی نهایت میگیم
این وجود داره، آهنگ شارش گرما ثابت. حالا ممکنه بگید اصلا چرا اینا رو به این صورت در نظر میگیریم؟ میگیم 150 درجه همینجور بمونه، 0 درجه همینجور بمونه. خب اگه نمونه، یعنی مثلا یه طرف یه ذره یخ باشه، خب این گرمای 150 درجه یا طریق میله آهنی انتقال پیدا میکنه به اون یخ، دمای اون یخ شروع میکنه به بالا رفتن، آب میشه، آب گرم میشه، آب گرم دوباره گرم میشه و بعد بخار میشه. خب اون وقت دیگه تفاوت دمایی ثابت نیست که ما این فرمول بتونیم استفاده کنیم. دما هر دقیقه داره بالا میره. Q تقسیم بر T میشه 783 به جای T میداریم 60 بر حسب ثانیه. من اینجا یه 783 نوشتم، یه 738، همون 738 درسته. این بی‌دقتی هستش که انجام دادم. چی رو خواسته؟ قطر مقطع میله رو خواسته. از اینجا آ در میاد، 738 ضرب در 3 دهم تقسیم بر 60 ضرب در 82 ضرب در 150. 82 به 82 یه مرتبه، 738 به 82 9 مرتبه. 9 ضرب در 3 دهم تقسیم بر 60 ضرب در 150. 9 به 9 یه مرتبه، 9000 به 9000 میاد صورت میشه 10 به توان منفی 3. 3 دهم هم نوشتم، 3 ضرب در 10 به توان منفی 1 بعد شد 3 ضرب در 10 به توان منفی 4. این میشه سطح مقطع. سطح مقطع میله دایره است. بعد ببینیم شعاع این دایره شنده آ مساوی پی آر 2، یعنی مساوی با 3 ضرب در 10 به توان منفی 4. پی رو 3 در نظر بگیریم، آر 2 میشه 3 ضرب در 10 به توان منفی 4 تقسیم بر 3، یعنی آر 2 میشه 10 به توان منفی 4. آر میشه چند؟ جذرش 10 به توان منفی 2. 10 به توان منفی 2 متر، یعنی 1/100 متر، یعنی 1 سانتی متر میشه. با تو گزینه‌ها هم 1 هست هم 2، یعنی کافیه تا همه مرحله ها درست بریم و قطر رو نخونیم. گزینه درست رو بزنیم 1 سانتی متر، در صورتی که قطر رو خواسته، یعنی 2 سانتی متر. تمرین بعد باز مشابه ضخامت دیواری از بتون به ابعاد 3 متر در 5 متر برابر با 30 سانتی متر. در روزی که دمای سطح خارجی دیوار منفی 15 درجه سانتیگراد و دمای سطح داخلی آن 25 درجه سانتیگراد است، آهنگ شارش گرما از دیوار برابر با 3400 جول بر ثانیه است. پشم شیشه به ضخامت تقریبی چند میلی متر را میتوان به عنوان عایق معادل جایگزین این دیوار کرد. یعنی میخوایم دیوار رو ورداریم، پشم شیشه بذاریم. سوال: آیا سطح مقطع تغییری میکنه؟ نه. از اونجایی که آهنگ شارش گرما رو داده، یعنی کیو تقسیم بر تی رو داده، کای پشم شیشه رو هم که داده، آرم داریم، الو میخواییم، دلتا تی هم که همونه. پس 30 سانتی متری که به ما داده اطلاعات اضافیه. اصلا ما کاری به 30 سانتی متر ضخامت وقتی که دیوار بتونی هست داریم؟ نه. ما قرار این دیوار بتونی رو برداریم، به جاش پشم شیشه قرار بدیم. ممکنه بگید هم دیوار بتونی هم پشم شیشه؟ یه سوالی هستش که مشابهش رو در جلوتر خواهیم دید. اما برای این مسئله باز ما یه شکلی در نظر میگیریم، یه دیوار که حالا دیوار برداشته میشه، پشم شیشه، آهنگ شارش گرما یعنی کیو تقسیم بر تی 3400، آ مساحت همین قسمتی است که پشم شیشه قرار خواهد گرفت و حائل بین داخل و خارج، یعنی همون مقطعی که قرار گرما ازش شارش پیدا کنه.
البته این که میگم قرار گرما شارش پیدا کنه، ما نمیخوایم انرژی گرماییمون تلف بشه، اما به هر حال ما برای اینکه در یه جایی زندگی کنیم باید دور تا دورش رو محصور کنیم. اگر از بتون استفاده کنیم اتلاف انرژی گرمایی زیادی داره. شما وقتی که تو سرما دست میزنید به یه بتون، سریع انرژی گرمایی از بدن شما منتقل میشه. باز آجر کمتر. برای همین در ساخت و سازهای جدید این عایق بندی رو برای جلوگیری از اتلاف انرژی انجام میدن. یه نکته مهم، در تابستون هم ما این عایق ها رو برای جلوگیری از انرژی از دست دادن استفاده میکنیم. میگید اونجا که داره انرژی گرمایی وارد میشه، ما برای اینکه محیط رو در تابستون سرد کنیم انرژی باید صرف کنیم. حالا هر چقدر این تبادل انرژی از بیرون به داخل، چون بیرون دماش بالاتره، کمتر باشه، خب درجه کولر رو کمتر میکنیم چون دما مطلوب تره برای ما. اما وقتی که هدر رفت انرژی زیاده، یعنی داره گرما داخل میشه زیاد، ما مجبور هستیم که درجه کولر رو زیاد کنیم. انرژی برای این که اون کولر خنک کنه باید از تبدیل انرژی الکتریسیته استفاده بشه، یا نه اصلا ماشین بنزین میسوزونه، انرژی گرمایی رو تبدیل میکنه به انرژی مکانیکی، انرژی مکانیکی تبدیل میشه به انرژی که باعث میشه کولر ماشین خنک کنه. سوختن بنزین انرژی گرماییه. انرژی گرمایی مزیت خوبی داره که تبدیل میشه به انرژی های دیگه، مثل الکتریکی، مثل مکانیکی. 3400 جول بر ثانیه مساوی با کا دلتا تی تقسیم بر ال. کولر ماشین شبیه همون کاری میکنه که یخچال میکنه. یخچال چی کار میکنه؟ کمپرسور داره، گاز فرعون در کل یخچال حرکت میکنه، گرما رو میگیره به محیط میده. شبیش رو در ماشین هم داریم. سه هزار و چهارصد جول بر ثانیه مساوی با کا هم داریم. چهارصدم، میبینید پشم شیشه چقدر سانندگی ضعیفی داره. برای مس 400، برای آهن 80، میرسیم به 24 صدم تقسیم برای 34. این بر اساس متره، به سانتیمتر تبدیل میکنم، یعنی ضرب در صد میکنم، میشه 24 34م، یعنی 0.7 سانتیمتر. 0.7 سانتیمتر چند میلیمتره؟ 0.7 میلیمتر. هر 1 سانتیمتر 10 میلیمتره. 0.7 سانتیمتر 0.7 میلیمتره. این سوالات از کتاب آبی قلمچی فیزیک دهم انتخاب شده. مسئله بعدی گفته ظرفی مسی حاوی آب جوش 100 درجه سانتیگراد داریم. روی یک صفحه داغ قرار داره این ظرف. مساحت کف ظرف 500 سانتی متر مربعه و ضخامت آن 5 میلی متره. اگر صفحه داغ در هر ثانیه 2000 جول گرما به کف ظرف بدهد، دمای سطح بالایی صفحه داغ که در تماس با ظرف است چند درجه سلسیوس است؟ ممکنه بگید که اینجا قسمت سرد کدومه؟
قسمت داغ کدومه؟ قسمت داغ همون قسمتی هستش که روی صفحه داغی قرار داره که روی شعله قرار داره. اینجا ظرف ما از طریق تابش گرم نمیشه، از طریق رسانایی گرم میشه. اون ضخامت ظرف اله، اما قسمت سرد اون آب 100 درجه سانتیگراده. میگید سرد که نیست، نسبت به بیرون ظرف که روی صفحه داغ که روی شعله قرار داره دماش کمتره، سرد حساب میشه. گرما از صفحه داغ داره انتقال پیدا میکنه به ظرفی که روی اون قرار داره، بعد این ضخامت و گرما طی میکنه و میرسه به آب درون ظرف. آب 100 درجه بیشتر از 100 درجه نمیشه، شروع میکنه به بخار شدن. بنابراین ما یه حالت ایستا رو داریم، یعنی وقتی که حالت ایستا داریم یعنی آهنگ شارش گرما ثابت هست، میخوایم ببینیم دمای صفحه داغ در تماس با ظرف چند درجه سلسیوسه. کیو به روی تی رو داریم، 2000. کا هم داریم برای ظرف مسی مونه، آ هم مساحت کف ظرفه، به متر مربع تبدیل کردم. تی دو همون دمای سطح بالایی صفحه داغ که همون سطح خارجی ظرفه، اینا در تماس مستقیم هم با هم. از اینجا تی دو به دست میاد. اما اگر ما دقت نکنیم و به جای 400 ضرب در 500 که میشه 200,000 20,000 در نظر بگیریم، باز به یکی از گزینه‌ها میرسیم. 100 درصد اون کسانی که تست های استاندارد کنکور رو طراحی کردن براشون اهمیت داشته که فردی که پاسخ میده دارای تمرکز باشه و بیدقتی نکنه. پاسخ صحیح 100.5 درجه سانتیگراده. میبینید حتی این ضخامت کم کف ظرف باعث شده اختلاف دمایی وجود داشته باشه، یعنی یک دما نیست، دمایی که داخل ظرفه، دمایی که خارج ظرفه. اما خب چون فلز هست این خیلی کمه، چون رسانه بالایی داره آهنگ شارش گرما بسیار زیاده. اگر به جای 200,000 ما در محاسباتمون 20,000 رو در نظر بگیریم، میبینیم که میرسیم به 105 درجه سانتیگراد که گزینه 2 است. اما این گزینه 2 پاسخ درست نیست. پرسش بعدی: در شکل روبرو دو میله رسانا بین دو منبع گرما قرار دارن. اگر سطح مقطع میله آ 1/3 سطح مقطع میله ب و رسانندگی گرما یعنی همون کا میله آ 6 رسانندگی میله B باشد، آهنگ رسانش در میله آ چند برابر آهنگ رسانش در میله B است؟ یعنی چی؟ کیو به روی تی آ تقسیم بر کیو به روی تی بی. ال یکسانه طول
میله آ و طول میله بی یکسان سطح مقطعشون هم نسبتشو داده دلتا تی یکسان منبعی که یک طرف آ و بی بهش متصله با منبعی که طرف دیگه آ و بی متصله یکسانه. نسبت رسانندگی کاهشون هم داده، بنابراین ما میتونیم نسبت آهنگ رسانش در میله آ رو به بی پیدا کنیم. آ و بی وقتی که بین دو منبع گرم و سرد قرار میگیرن بعد از یک مدتی به حالت ایستا میرسن، اما چون رسانندگیشون متفاوته گرما متفاوت ازشون عبور میکنه، مثل دوتا جاده میمونه که آ مثلا رسانندگی 6 برابر بی هست، اگر سطح مقطعشون یکی باشه، البته در اینجا سطح مقطع آ 1/3، بنابراین به همون نسبت کاهش میده، اما اگر سطح مقطعشون یکسان باشه رسانندگی میله آ که بیشتر هست مثل یه جاده صافی میمونه که راحت تر یا سریع تر گرما ازش عبور میکنه. میرسیم به مسائلی که یه قسمت یه میله هست، بعد قسمت دیگه در ادامه اون میله میله یا جنس دیگه، در اونجا اون میلهی که رسانایی کمتری داره باعث میشه کلن عبور گرما تو کل میله کاهش پیدا کنه، اما در اینجا که دوتا میله مستقل از یکدیگر هستن بین دو منبع گرم و سرد، یه طرفش T1 یه طرفش T2، نوشته T1 مساوی نیست با T2، یعنی اختلاف دمایی وجود داره، جریان گرما رو داریم، یه شکلی رسم میکنیم. گرما از منبعی که دماش بالاتره شارش پیدا میکنه به منبعی که دماش پایینتره. ممکنه بگید که اگر شارش گرما رو داریم برای چی پس میگیم که T1 همچنان دماش بالا همونجوری میمونه و T2 دماش همونجوری پایین میمونه؟ ما گفتیم T1 مثل یک کوره مذابیه که همچنان تغییر به همون صورت مونده و T2 هم یه یخچالی هستش که دما رو همون جوری پایین نگه داشته. ما شارش گرما رو داریم، گفتیم اگر قرار باشه اینا دماشون تغییر کنه این دوتا منبع، ما به تعادل دمایی میرسیم، گرما تموم میشه، از منبع T1 به T2 منتقل میشه و تموم میشه. کیو به روی T گفتیم برابر با کا دبدر آ دلتا T به روی L. برای میله آ خودشو قرار میدیم، یعنی کا آ دلتا تی ال. برای میله بی میتونیم بر حسب فاکتورها در میله آ بذاریم و برعکس میتونستیم برای میله بی کا آ دلتا تی به روی ال بذاریم، بعد برای میله آ بر حسب فاکتورهای میله بی بذاریم. ما کیو به روی تی آ یعنی آهنگ رسانش که همون آهنگ جریان گرمایی هست میخوایم ببینیم چه نسبتی میله آ به میله بی داره. میدونیم رسانندگی برای میله آ 6 برابر میله بیه، بنابراین کای آ به روی کای بی میشه 6. سطح مقطع میله آ 1/3
سطح مقطع میله B، بنابراین مساحت تقسیم بر مساحت، مساحت A تقسیم بر مساحت B میشه 1/3، الاشون یکیه، دلتا تی هم یکیه، میشه 6/1/3 میشه 2. یه بار دیگه میخواییم آهنگ رسانش گرمایی میله A رو نسبتش رو به آهنگ رسانش گرمایی میله B پیدا کنیم، یعنی Q به روی تی A تقسیم بر Q به روی تی B. Q به روی تی A میشه کای A آی A دلتا تی به روی L، Q به روی تی B میشه کای B آی B دلتا تی به روی L. چرا دلتا تی و L برای A و B یکسانه؟ چون دو منبع اختلاف دماییشون یکسانه، طول دو میله هم یکسانه. میرسیم به کای A به روی کای B ضرب در آی A به روی آی B که همون 6/1/3 که میشه 2. پرسش بعدی گفته یک میله فلزی استوانه‌ای شکل به طول 1 متر و سطح مقطع 4 سانتی‌متر مربع را از یک طرف درون آب در حال جوش 100 درجه سانتیگراد و از طرف دیگر در 30 گرم یخ 0 درجه سلسیوس قرار می دهیم و پس از 60 دقیقه تمام یخ ذوب شده و آب 0 درجه سلسیوس تبدیل می شود. اگر LF 336 هزار جول بر کیلوگرم باشد، رسانندگی گرمای این فلز در SI چقدر است؟ ممکنه بگید اینجا گفته 30 گرم یخ، دیگه یخچال بی نهایت نیست. نکتش اینه 30 گرم یخ 60 دقیقه طول کشیده تا ذوب بشه و به آب 0 درجه تبدیل بشه و این مدت زمان یعنی همون حالت ایستا رو ایجاد کرده. ما توی یه لحظه که نخواستیم، نگفته 1 گرم یخ بعد 1 گرم یخ هم شروع کرده به بخار شدن. مهم اینه تو این مدت زمانی که داره شارش گرما اتفاق پیدا میکنه بین دو منبع، ما اختلاف دمایی دو منبعمون ثابت باشه تا شارش گرما جریان ثابتی داشته باشه. مسائل رسانندگی گرمایی در دبیرستان بین دو منبع با اختلاف دمایی ثابته. اینجا هم همونه، 30 گرم یخ 0 درجه سلسیوس یه طرف و آب 100 درجه سانتیگراد یه طرف. بنابراین منبع سردمون 0 درجه سلسیوس هست، منبع گرممون 100 درجه سلسیوس. گرما از منبع 100 درجه سلسیوس جریان پیدا میکنه به منبع 0 درجه. مسئله ما مال تا وقتی هستش که این دمای 100 و دمای 0 وجود داره. وقتی یخ آب میشه کامل، دماش که افزایش پیدا نمیکنه. خوندیم در بحث فیلم قبل گرمای نهان ذوب گرمایی هست که سبب تغییر حالت میشه بدون اینکه افزایش دما بده. Q مساوی M L F. F چی بود؟ گرمای نهان ویژه ذوب، گرمایی که برای تبدیل 1 کیلوگرم ماده جامد به مایع ذوب شدن نیازه، شد 10080 جول در مدت 60 دقیقه. 60 ضرب در 60 که به ثانیه تبدیل بشه مساوی با کا ضرب در آ. سطح مقطع این میله فلزی رو به ما داده، قطرش رو نداده که ما شعار رو به دست بیاریم ضرب در خودش کنیم، ضرب در پی کنیم. خود سطح مقطع رو به ما داده، بر حسب متر مربع میشه 4 ضرب در 10^-4. دلتا تی هم اختلاف دمایی منبع سرد و گرممون 100 درجه است تقسیم بر طول میله L 1 متر. از اینجا کا رسانندگی گرمایی این میله فلزی به دست میاد. پس اینجا ما گرما رو به دست آوردیم که موجب آب شدن یخ میشد در مدت زمان. بعد تقسیم کردیم Q رو به T آهنگ رسانش. کار رو میخواستیم. همچنان بعد از اینکه یخ آب شده
اختلاف دمایی 100 درجه وجود داشته. این نکته مهمیه. تغییر دما نداریم برای دو منبع. 70 جول بر متر ثانیه درجه کلوین گزینه 3. تمامی این مسائلی که داره حل میکنیم در کنکور آمده و میتونه به عنوان یک پرسش برای آزمون امتحانی مطرح باشه. باز مسئله دیگه، یک سر میله آلومینیومی به قطر مقطع 4 سانتیمتر و طول 18 سانتیمتر روی یک قالب یخ 0 درجه سلسیوس به جرم 100 گرم قرار دارد. سر دیگر میله درون آب با دمای 100 درجه سانتیگراد است. چند ثانیه طول می کشد تا یخ کاملا ذوب شود. یعنی چی؟ یعنی کل یخ به آب 0 درجه تبدیل بشه. حالت ایستا وقتی که دو طرف دماشون ثابت باشه سریع ایجاد میشه. بنابراین از این لحاظ ما میتونیم این رو یه مسئله با آهنگ رسانش ثابت در نظر بگیریم. گرما در طول میله آلومینیومی با یک آهنگ داره انتقال پیدا میکنه، یعنی کیو تقسیم بر تی ثابته. این که چرا دما نزدیک آب جوش 100 درجه است نزدیک یخ 0 درجه است ربطی به آهنگی رسانش نداره. گرما داره انتقال پیدا میکنه، گرما داره به یخ میرسه، سبب میشه یخ ذوب بشه. وگرنه همون مقدار گرمایی که در نزدیکی منبع گرممون که آب جوش 100 درجه هست، همون مقدار در نزدیکی منبع سردمون که یخ 0 درجه هست جریان پیدا کرده. کیو مساوی ام ال اف، مقدار گرمایی که نیازه برای اینکه 100 گرم یخ ذوب بشه. این رو باید اول به دست بیاریم، ام رو به کیلوگرم تبدیل کردم شد 1/10 کیلوگرم ضرب در 336000 میشه 33600 جول. اینجا ما تی رو میخوایم، مدت زمانی که نیازه با این گرمایی که جریان پیدا میکنه از منبع گرم به منبع سرد یخمون ذوب بشه. ما مقدار گرمایی که نیاز هست رو داریم، اما مدت زمان رو میخواییم. ثابت رسانندگی 240 برای این میله آلومینیومی. آ سطح مقطع بر حسب متر مربع. دلتا تی هم 100. اینجا قطر مقطع رو داده، تقسیم بر 2 کردم، شعاع به دست اومده 2 ضرب در 2 ضرب در عدد پی بر حسب متر مربع میشه 2 ضرب در 2 ضرب در 10 به توان منفی 4 ضرب در پی. این میشه سطح مقطع. تقسیم بر ال که همون طول میله 18 ضرب در 10 به توان منفی 2 متر. ساده میکنیم
میبینید رسانندگی فلزات خیلی بالاتر از نافلزاته. رسانندگی گرمایی و رسانندگی الکتریکی برای مواد عمدتاً به صورت مشابه عمل میکنه، یعنی فلزات هم رسانندگی گرمایی بالایی هستن هم رسانندگی الکتریکی بالایی، و نافلزات رسانایی گرمایی و الکتریکی پایینی دارن. مثلا شیشه رسانندگی گرماییش 24 صدم وات بر متر درجه سانتیگراده. اما مسائلی که میله های بین دو جسم سرد و گرم یا منبع سرد و گرم جنسشون متفاوته، دو میله فولادی و مسی به طولهای L1 و L2 بین دو منبع حرارتی قرار دارن. اگر رسانندگی گرمایی فولاد و مس به ترتیب 50 و 400 جول بر متر ثانیه درجه کلوین و دمای سطح مشترک دو میله 20 درجه سلسیوس باشد، طول L2 چند سانتی متر است؟ اینجا سطحی که رسانندگی داره انجام میده کدوم سطحه؟ تمامی سطحی که بین دو منبع حرارتی قرار داره، یعنی هر سطح مقطعی رو ما در نظر بگیریم در طول این میله مشترک میتونه به عنوان سطح رسانندگی در نظر گرفته بشه. اما ما دما رو داریم در همونجا؟ نه، اون جایی که الان اطلاعات مسئله به ما دماشو داده کجاست؟ سطح مقطعی هستش که فولاد و مس به هم چسبیدن. ما دمای این قسمت رو داریم. میدونیم آهنگ رسانش یعنی آهنگ جریان گرمایی ثابته. پس کیو به روی تی قسمت فولادی با کیو به روی تی قسمت مسی یکیه. از این استفاده می کنیم و کا آ دلتا تی به روی ال قسمت فولادی رو مساوی قرار می دیم با کا آ دلتا تی قسمت مسی، چون آهنگ رسانش ثابته. بعد از یه مدتی دمای این میله به یه حالت ایستا میرسه، نمیگم ثابت میشه، اگر ثابت میشد که یه دما داشتیم. ما هر قسمت از میله رو اگر دست بزنیم یه داغی خاصی حس میکنیم، اما میرسه به حالت ایستا بعد از یه مدت خیلی کوتاه. توی فصل مشترکشون که تی استار تی ستاره نشون دادم 20 درجه سلسیوسه. پس K1 A دلتا تی 1 تقسیم بر L1 مساوی با K2 A دلتا تی 2 تقسیم بر L2. قسمت 1 و فولادی، قسمت 2 رو مسی در نظر گرفتم. 50 ضرب در سطح مقطع ها یکسانه، قسمت فولادی طولش 1/10، طول قسمت مسی رو میخواییم. که با طرف این وسطه این به دست میاد. چه خیلی مهمه و اون فرق دما و گرماه و فرق گرما و رسانندگیه. شما اگر یه قاشق چوبی و یه قاشق فلزی رو داخل یه قابلمه 1 ساعت قرار بدید، دمای هر دو اگرم 100 درجه سانتیگراد بشه که میشه به تعادل گرمایی میرسن، اما وقتی دست میزنید به قاشق فلزی دستتون میسوزه، اما قاشق چوبی دستتون نمیسوزه. این دلیلش رسانندگیه. گرما سریع از قاشق فلزی به دست شما منتقل میشه. اینجا هم اون قسمت فولادی سبب شده که رسانندگی کا
کل میله فلزی در حالتی که میله فقط جنسش فلز باشه کاهش پیدا کنه، یعنی آهنگ رسانش کاهش پیدا کنه، یعنی مقدار کمتری گرما عبور کنه در مدت زمانی که فقط جنسش فلزش مس باشه. دو میله فلزی استوانه‌ای به طول L1 و L2 که سطح مقطع‌های مساوی دارن مطابق شکل به یکدیگر چسبیدن، از یک طرف مجاور ظرف محتوی مخلوط آب و یخ 0 درجه سلسیوس و از طرف دیگر مجاور آب جوش 100 درجه سلسیوس قرار دارند. اگر دمای سطح مشترک بین دو میله همون TSR 25 درجه سانتیگراد باشد، L2 چند سانتی متر است؟ بسیار مشابه مسئله قبله، فقط اینجا نگفته فولاد و مس یا اسم فلزاتی که وجود داره رو نگفته، وگه نه همون فرمول آهنگ رسانش در دو قسمت با هم برابر و اینجا L2 به دست میاد. آب جوش 100 درجه سانتیگراد داریم و مخلوط آب و یخ 0 درجه سانتیگراد. یادتونه تو همین تمرین ها گفته بود دو منبع حرارتی در صورتی که 0 درجه سلسیوس باشه. بله 0 درجه سلسیوس هم نسبت به منفی 10 درجه گرمه، برابر یه منبع حرارتی میتونه حساب بشه. ما الان طول L2 رو میخواییم، پس K A دلتا T به روی L قسمتی که چپ هست و قسمتی که چسبیده به آب جوش هست با همدیگه برابره. گرما از طول این میله عبور میکنه. مقدار گرمایی که در هر ثانیه عبور میکنه یکسانه. اینجا یک میله از یه جنس نداریم، یه میله ترکیبی داریم. L با طرف این وسطین به دست میاد 12 سانتی متر. 6 دهم تقسیم بر 5 بر حسب متر بود، ضرب در 100 کردم شد 12 سانتی متر. در شکل روبرو دو میله به طول 50 سانتی متر با سطح مقطع یکسان به هم متصلن، پس هم L1مون هم L2مون 50 سانتی متره. سطح مقطع هم که با هم برابره، در صورتی که رسانندگی گرمایی آلومینیوم 3 برابر رسانندگی گرمایی آهن باشه دمای محل اتصال دو میله چند درجه سلسیوس است؟ برای آهن 80 جول بر متر ثانیه درجه کلوینه، برای آلومینیوم 420. البته نیازی نداره، ما نسبت اینا رو نیاز داریم که خود مسئله به ما داده. اینجا ما TSR رو میخواییم. اگر میلمون یه جنس داشت، یعنی آهنی بود، آب 100 درجه آب 20 درجه اختلاف دمایی 80 وسط میشه 40 درجه، یا اگر آلومینیومی بود بازم وسط میشه 40 درجه، اما اینجا دو جنس متفاوته. ببینیم آیا دما در وسط یکسانه با حالتی که یه جنس داره یا نه. میدونیم آهنگ رسانش برای قسمت‌های مختلف این میله از جمله فصل مشترکشون
یکسانه. کای آل و کای اف ای هم نسبتش رو داریم. حتی اگر ما بخوایم دما رو در 25 سانتی متری منبع حرارتی 100 درجه سانتیگراد به دست بیاریم، باز میتونیم از این فرمول استفاده کنیم، اما یه مقدار پیچیده تر میشه. 50 سانتی متر قسمت آلومینیومی و به علاوه 25 سانتی متری قسمت آهنی، البته باز باید قسمت وسط و تیستا رو به دست بیاریم. همیشه برای حساب کردن آهنگ رسانش نیاز داریم اختلاف دمایی رو بدونیم. از اینجا 100 منهای تیستار مساوی میشه با 3 ضرب در تیستار منهای 20 میشه 100 منهای تیستار مساوی 3 تیستار منهای 60. تیستار در میاد 164 میشه 40 درجه. بنابراین در این حالت میبینیم که 40 درجه سانتیگراد دمای فصل مشترکشونه. پس میبینیم که دما در وسط این میله یا این میله ترکیبی بود برابر با 40 درجه سانتیگراد شد. یک سر میله آهنی به طول 16 سانتی متر را به یک سر میله مسی به طول 20 سانتی متر جوش دادن. سر آزاد میله آهنی را در آب جوش 100 درجه سانتیگراد و سر دیگر میله مسی را در مخلوط آب و یخ با دمای 0 درجه سلسیوس قرار می‌دهن. دمای نقطه اتصال دو میله چند درجه سلسیوس است؟ سطح مقطع هر دو میله یکسان و سطح جانبی هر دو میله عایق پوش است. ضریب رسانندگی برای آهن و مس رو داده به ما. میبینیم که مس 5 برابر نسبت به آهن رسانندگی داره. برای همینه که در تجهیزات الکترونیکی عمدتاً از سیم‌های مسی استفاده میشه. گفتیم رسانندگی گرمایی و رسانندگی الکتریکی ارتباط نزدیکی به هم دارن و به دلیل نقشی که الکترون‌ها دارن هم در رسانندگی الکتریکی هم در رسانندگی گرمایی. عمده گرما در فلزات به وسیله الکترون‌های آزاد که حرکت می‌کنن و جنب و جوش می‌کنن منتقل میشه. باز اینجا میگیم آهنگ رسانش در طول میله یکسانه، از جمله در سطح مقطع مشترکشون. اگر قسمت اول و آهن در نظر بگیریم، کا آ دلتا تی تقسیم بر ال، آ در دو طرف برای سطح مقطع آهنی و مسی یکسانه، بنابراین ساده میشه. اما تی اس رو میخواییم به دست بیاریم. میدونیم منبعمون 100 درجه دماش بیشتر از تی اس داره، بنابراین 100 منهای تی اس می نویسیم. برای قسمت مسی تی اس بیشتر از 0، بنابراین نوشتم تی اس منهای 0. همیشه دمای بیشتر و منهای دمای کمتر می کنیم.
80 به 80 یه مرتبه، 400 به 80 5 مرتبه. طرف این وسط این کردم، شد 20 منهای 2 دهم تی استار مساوی با 8 دهم تی استار. ببینیم با اینکه 16 سانتی متر یعنی فاصله نزدیکتری به منبع 100 درجه سانتیگراد وجود داره، اما چون رسانندگی مس زیادتره باعث شده دما کاهش پیدا کنه. اگه برعکسش بود، یعنی مس چسبیده بود به منبع آب جوش، این دما در سطح مشترک خیلی بالاتر بود. یک خانه را از دیوارهای آجری به ضخامت 30 سانتی متر ساختن و از داخل با روکش چوبی به ضخامت 1 سانتی متر پوشاندن. اگر دمای سطح داخلی روکش یعنی سمت داخل خونه 20 درجه سانتیگراد و دمای سطح خارجی منفی 10 درجه سانتیگراد باشد، دمای سطح مشترک چوب با آجر تقریبا چند درجه سلسیوس است؟ شکلی که رسم کنیم متوجه میشیم که باید کجا رو سطح مشترک در نظر بگیریم. گرما داره از داخل که دمای بالاتری داره شارش پیدا میکنه به بیرون که دمای پایین تری داره، اما برای عبور از دو ضخامت، یکی روکش چوبی که ضخامتش 1 سانتی متر عبور میکنه و از یک قسمت دیگه که آجریه، فصل مشترکشون دماشو خواسته، چوب و آجر. میگیم آهنگ رسانش گرمایی در کل این ضخامت، چه چوبی چه روکش چه فصل مشترک، یکسانه. سطح مقطع همون سطح مقطع دیواره، بنابراین آ یکسانه. اما ال، یک سانتی متر داریم و 30 سانتی متر لازمه تبدیل کنیم به اس آی، از اونجا که در دو طرف تساوی هست بنابراین میتونیم بر حسب سانتی متر بنویسیم. میبینید رسانندگی آجر از رسانندگی چوب خیلی بیشتره، تقریبا 8 برابر. برای همینه که به صرفه تر از لحاظ اتلاف نشدن انرژی خونه ها رو از چوب بسازن. اما خب چوب بسیار گرانتره. بی خود نیست که در مناطق سردسیری کلبه های چوبی رو می سازن، چون عایق های بسیار خوبی هن. کای چوب میشه 800 اوم ضرب در 20 منهای تی استار، دمای منبع گرممون 20 درجه بالاتر از فصل مشترک تی استار. اما برای طرف دیگه 6 دهم ضرب در تی استار منهای منهای 10 میشه تی استار به علاوه 10. 100/800 با 100/100 ساده میشه، میشه 8 ضرب در 20 منهای تی استار. 10/16 با 10/3 ساده میشه، میشه 2 ضرب در تی استار به علاوه 10. 8 ضرب در پرانتز، 2 هم ضرب در پرانتز، از اینجا تی استار به دست میاد 14 درجه سانتیگراد. خیلی جالب اینجا وجود داره، همین 1 سانتی متر ضخامت چوب 14 درجه تو فصل مشترک، 6 درجه اختلاف دمایی انگیزه رو برای اینکه گرما خارج بشه کاهش میده. ضخامت چوب رو بیشتر کنیم، به نظرتون دما در فصل مشترک چه تغییری میکنه؟
بالاتر میره یا پایین‌تر میاد؟ بالاتر میره. دو صفحه فلزی به ضخامت 4.5 سانتی‌متر و 2.5 سانتی‌متر که رسانندگی گرمایی آنها به ترتیب 90 و 200 جول بر ثانیه متر کلوین مطابق شکل به یکدیگر چسبیدن. دمای یک طرف 100 درجه سلسیوس، دمای طرف دیگه 0 درجه سلسیوس. دمای سطح مشترک و خاصه. باز میگیم آهنگ رسانش در کل این 7 سانتی متر یکسانه. ما یک قسمت داریم که به کایک متصل 100 درجه سانتیگراد، یک قسمت به کادو 0 درجه سلسیوس. این که چرا من نوشتم 1.5 سانتی متر، بی دقتی که الان توی حل مسئله 2.5 سانتی متر رو قرار میدم. تی اسار دمای فصل مشترک برای کایک از اونجایی که کمتر از 100 می نویسم 100 منهای تی اسار، اما برای قسمت کادو تی اسار بالاتر از 0 می نویسم تی اسار منهای 0. با یه طرف این وسطین میتونیم تی اسار رو پیدا کنیم، اما قبلش ساده کردم. 90 به 4.5 20، 200 به 2.5 80، 2000 منهای 20 تی اسار مساوی 80 تی اسار. تی اسار در میاد 20 درجه سانتیگراد. متشکرم، خدا نگهدار.